سلام بچه چطورید؟ خیلی خوش اومدید به پارت دوم بازی اوتپف نسخه اورجینال. خیلی خوش اومدید بچه ها. بله خیلی هم عالی. خب تنها کارهایی که من یه ذره آفیسیم بازی کردم و چند تا کار کردم. اولا که یه ذره گوشت پختم اینجا 10 تا گوشت پختم و اینجا یه دونه از این چیزا ساختم. چی اسمشون؟ اسپاینینگ ویل فکر کنم درست بگم. بله بعد اینا که ساختم اومدم از طریق اون یه دونه اینجا از اینا ساختم که اگه ما اینجا بیاییم کالکت رو بزنیم بهمون یه سری از آیتمایی که جمع آوری کرده میده. مثلا کاپر اور که نه ولی یه چیزایی میده دیگه. مثلا اینا برنچ الان دارم. خب خالیه فعلا و از اینجا ریسرچش کردیم و چیزی که الان میخوایم ریسرچ کنیم انویله. برای انویل ریسرچ کردم زیر گوشت میخوریم بله نمیتونیم بخوریم پس میریم میخوابیم. بله به به چه روز زیبایی. به به عالی اصلا. بچه اگه این بازی رو دوست دارید یه لایک کامنت بذارید که آره لایک بذارید که حداقل 2-3 نفر دیگه هم این ویدیو رو ببینن بخندن و سرگرم بشن. لایک کنید کامنت انگلیسی هم بذارید که حسابتون پاک نشه. خیلی ازتون ممنون. راستی سرور دیسکورد چیست؟ جوین سرور دیسکورد هم بشید حتما. اگه بازی آنلاینی میشناسید که دوست دارید من برم یا بازی آفلاین که با دوستام پلیش بدم حتما توی کامنت بنویسید که حتما پلیش بدید. یه ذره مرغ میخوردم، مرغ گوشت هرچی هست اسمش هرچی میذارید بذارید بریم یه ذره اور ماین کنیم. راستی بچه عیدتون مبارک. فکرم موقعی که این ویدیو الان 2-3 روز تا عید مونده و فکر کنم این ویدیو شما فردا پس فردا تماشا بکنید. اینا رو من نفهمم چیه. میگه بای لیدر باندل چرم اپرامو بپزن 15 تا کاپرینگات میخواد. اینا کاپر به بچه اینو ریسرچ کنم یا برم آیسلند آپگرید میدم. بچه آیسلند آپگرید اونور گنده شد. Holy shit.
بریم اینجا چی هست؟ باجی بخون با جیتر برم. چیزی نیست کمارم بود شکر. با جیتر نمیشه اصلا، ولش کن درگیرش نشی. خب اینجا این چیه؟ only کلشون اسپام فستر 10%. ببین هر چی تو این بازی میره تو من. Emotional damage. شاینی نشانه چیزی که افتا بده شاله بیا اینم همین. No. لاک پشت خار پشت. زوم نداره. لازم فکرم رفتم ماینکرافت. اوه این چیه؟ بیکر بیش نیر با اینش. بچه خب بیکر باشه برای پارت بعد. خب این بیکر رو فعلا میذاری برای پارت بعد، ولی الان چیزشو جمع میکنم باشو جون. فیش ندارم ولی میت دارم. 6 تا میت دارم. خوبه. خب این چیز شد. این ایترکت طول میکشه. خب بچه ها خیلی ممنون که تا اینجا این ویدیو همراه من بودید. اگر از این ویدیو خوشتون اومد لایک کنید، کامنت بذارید، چنل من سابسکرایب کنید. چی بگم دیگه؟ والا دیگه سخنی ندارم. امیدوارم فقط از این ویدیو لذت برده باشی. اگه لذت بردی برای دوستان بفرست که اونام سرگرم بشن. خداحافظ همتون.